بیا. یا یک ساعت رو نمیدیدی دودی رو بکشتی بیا. یاسا گاز میگیری
یا آی پارسا ببین این کار رو بکنه دیگه نمیارم اینجا. بس نزن. زمین هست یاد بابا بگیم جلو شد من جلو بیا راتی بیا یه بریم به جای دیگه بریم بریم دیگه تلویزیون منزل مبارک راتی
بده من.